أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين إلى قيام يوم الدين. أصدر توضيح خطبه 122 نهج البلاغه، سخن امیر المؤمنین علی علیه السلام به خوارج در جنگ نهروان، از یک طرف علی علیه السلام رو با نفهمیشون ملزم کردن که مسئله حکمیت رو بپذیرد، با اینکه خود اون حضرت اون رو منکر بودن و نصیحت بسیاری کردن که این خدعه خاصیست، شما به مشکلاتی برخورد میکنید. و از طرفی وقتی مسئله حکمیت خواست تحقق پیدا بکنه، اون حاکمی که اون حضرت معرفی کردند در مقابل معاویه، اون رو هم باز نپذیرفتند که ابن عباس بود، و اونها تن دادند به حکمیت ابو موسی اشعری که نفهمتر از خودشون و از طرفی انودتر از خود اونها بود. و بعد از اینکه فهمیدند که کلا سرشون رفته، چه توطئه بزرگی بر حال در توطئه بزرگی قرار گرفتند، باز در اثر نفهمی علی علیه السلام رو ملزم کردند به توبه کردن از این معنا. لذا حضرت در مقابل اونها قرار میگیرند و اول اونها رو دو دسته میکنند، که اون کسانی که در صفین حضور داشتند و اون کسانی که حضور نداشتند. این راه اول حضرت بود که خب عمدتاً در این برخورده ها مسئله هدایت و فهموندن واقعیات سلوحه اولیاء الهی است. بدون اتمام حجت و فهموندن، هیچگاه اقدام به از بین بردن مانع از سر راه اقدام بر حال نمی کردن. اینجا هم خب بحران خاصی حضرت در برابرش قرار گرفتند. میخواد که قاله للخوارج وقد خرج الى معسكرهم، این فرمایشات رو حضرت به خوارج فرمود در حالتی که به نهروان رفتن به لشکرگاهشون، اردوگاهشون، و هم مقیمون علا انکار الحکومه، پا بر جا بودن، اصرار داشتن که حکمیت رو منکر برحال بشود علی علیه السلام. از اون طرف گفتن لا حکم الا لله، حالا از این طرف دارن اصرار میکنن که مسئله حکمیت رو انکار بکن. و قال علیه السلام
اکلکم شهد معنا صفین، آیا همه شما در صفین بودید؟ و قالو، بعضیشون مننا من شهد، بعضی از ما بودیم، و مننا من لم یشهد. یعنی اونطور این صحبت ظاهر بین خوارج تأثیر گذار بود که معلوم میشه که وقتی که بعد از جنگ صفین اینا رفتن در کوفه و اینا شروع به تبلیغ میکردن و عده‌ای ساده لوح و نفهم که دنبال تحقیق از منشأش نبودن که بیان از اون جایگاه علم و حقیقت مسائل رو درک بکنن نبودن، فقط ظاهر بین بودن، حرف اینها رو میشنیدند و ظاهرش هم ظاهر خیلی قشنگی بود دیگه که قرآن حاکم برای ما باشه. این سخن در بین پرانتز شبیه همون سخن حسبنا کتاب الله، همون ادامه همونه که چطور این سخن ظاهر فریب عده‌ای در محضر نبی اکرم صلوات الله علیه و آله گول این شعار رو خوردند بدون اینکه درک بکنند که خود کتاب الهی میگه برید سراغ پیامبر، مخصوصا در مواقعی که به مشاجره برخورد میکنن. در این آیه شریفه میگه فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. این رو با این صراحت آیه شریفه بیان میکنن اما نمیخوان اصلا بفهمن. معلوم میشه اصلا این یه شعاریه، اصلا این گوینده با قرآن کاری نداره، میخواد به اون مقاصدش برسه از این طریق. و اینطور هم به حال بود، در محضر اون حضرت اختلاف کردن که نباید به حال اختلاف بکنن. عده‌ای به حال گفتن بریم علم و دوات بیاریم، گفتن نه، و بعد آخرش گفتن بیاریم، حضرت فرمودن نه دیگه فایده ای نداره. یعنی وقتی که سخن اول شکسته شد، سخن بعد و مطالب بعد هم قطعاً شکسته شده است و اون ابهت از بین رفته و یعنی این اختلاف تحقق پیدا کرده، این شکاف آمده، منتها دیگه امت امتحان میشن دیگه. اون کسانی که برحال محکمات رو شنیده اند باید اون محکمات رو محور قرار بدن که قرآن کریم هم خودش فرموده دیگه. ما آیات قرآنی دو قسم داریم، آیات محکم و آیات متشابه. آیات محکم ام کتاب است، مرجع کتاب است که همه آیات باید به او برگرده. خب چقدر محکمات در سفارش به امیرالمؤمنین علی علیه السلام. خب دشمن میدونه که حضرت میخواد سفارش روی چه چیزی بکنه که فرمود دیگه ما ان تمسکتم به ما لن تزلوا ابدا. این اگر تمسک به هم دو باشه اصلا گمراهی نیست، هیچ گمراهی نیست، این تضمین شده است، وحی الهیه. اون دا دیگه امتحان همواره هست، مسئله نفاق و نفاقهای پیچیده همین جنبه های گمراهی است که در قبل از این هم رخ داده بود، اون تا اینجا دیگه به نوعی آشکار شد. و نفاقهای قبل آیه نازل می شد و روشن می شد که این نفاقه. عبدالله ابن عبی و طرفدارانش در به حال قضایای جنگ تبوک و اینها
اما اینجا دیگه فهمیدن آیه دیگه نازل نمیشه که بیاد بر علیهشون حرف بزنه. اینجا دیگه خیلی پیچیده تر میشه. همینطور این پیچیدگی ادامه پیدا میکنه. منا من لم یشهد معناش اینه که اینا تحت تأثیر شعار فریبنده خوارج برحال بودن. این مسئله همه زمان ها هست که گاهی صحبت های زیبا فریبنده برحال به ظاهر اصلاحگر و برحال گاهی به نوعی روشنگر، اما ظلمتهایی در پی داره که باید با یک برحال محور سنجیده بشه. قال فمتازو فرقتین، دو فرقه بشید، امتیاز پیدا بکنید، جدا بشید. فلیکن من شهد صفین فرقتن، اونه که در صفین بودن یه دسته، اما لم یشهد ها فرقتن، حتی اکلم کلن منکم به کلامه، تا با هر کسی با کلام خود سخن میگن. اینا اون جنبه های بلاغت حضرت رو بیان میکنن که اینطور نیست که اون کسانی که عناد دارند با اون سخنان اولیه در حال موعظه کردن و برهان اینا به حال برگردن. به هر حال این چنینه دیگه، بیانات قرآن هم همچنینه دیگه، گاهی یه استدلال کوچک طرف رو به هر حال زیرو میکنه و برمیگردونه. گاهی استدلال هم نیست، بیان سوالیه. قرآن کریم گاهی در آیاتش با سوال مطلب رو مطرح میکنه که اگر زمینه ای داره این زمینه روشن بشه، ظهور پیدا بکنه، بره سراغ واقعیت. بله. هل یسب الذین یعلمون والذین، هل یسب الظلمات و النور، و همینطور از این قبیل. اینا به نوعی در درونش استدلاله، منتها استدلال مخفیه، ظاهرش بین یک امر روشن و غیر روشن تردید ایجاد میکنه که طرفی که دنبال امور روشن و واقعیاته همون رو بگیر و بره. اونی که نیست، تا اینکه شاید که ما اگر قرآن را اعجمی نازل میکردیم میگفتن عربیون و عجمی، آیا خلاصه یه تعبیرات در حال عجمی هم توی این قرآن آمده؟ ببخش. یه صلوات بفرست. اللهم صل علی بله. حالا بله، علاو جعل ما یقال لک الا ما قد قیل من للرسل من قبلک ان ربک لذون مغفرت من ذو عقاب ولو جعلنا قرانا عجمیا. سوره فصلت آیه 44. لقالوا لولا
فصلت آیاته اعجمی و عربی قل هو للذین آمنوا هدن و شفا والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر، اونی که ایمان نمیاره در گوشش سنگینی است و هو علیهم اما کوریه، همین قرآن برای او کوری میاره. اولئک ینادون من مکان بعید. علم گاهی هستن ها، بعضی ها با قرآن این گونه مواجه میشن، یه ذهنیتی تو ذهنشون هست، اون وقت میان مسلمیات قرآن رو هی توجیه میکنن. بعضی از این روشن فکرا صحبتشون رو خیلی بیانات شیوایی هم دارن، به عنوان اسلام رحمانی اینا مطرح میشه، آیات عذاب و اینا رو یک توجیهاتی میکنن عجیب و غریب که انهو از ما عذابی در قیامت نداریم. آخه همین دیدگاه رو هم میزنن به نهج البلاغه، که علی علیه السلام هم تو مسائلی که تو نهج البلاغه داره تهدیدهایی که میکنه اینا اینطوری نیست. خب اینا دنبال واقعیت نیستن که اون چرا که هست رو دنبال بکنن، یه چیزی تو ذهنش بیچاره آمده و در قالب اسلام هم داره به حال نوعاً نایی که تو فلسفه دین و اینا میرن یه انحرافات اینچنینی داره، نمیان فلسفه دین رو از دینشناس واقعی فرا بگیرن. بعد یه خدایی تو ذهنش هست، یه گوشه ذهنش به خودش خدایی میتراشه، یه پیامبری میتراشه، قرآن رو هم قبول داره. اینها به نوعی همون رگه های خوارج تو وجودشون هست که نمیخوان بفهمن، بیان سراغ بر حال قرآن فهم، حقیقت فهم. قرآن کریم گاهی با بشارت ها طرف رو هدایت، گاهی با تهدید ها، گاهی با هر دوش. نوعاً ما بر حال داریم در آیات قرآنی تهدید و بشارت با هم دیگه است. به هر حال انسان دیگه، انسانی که میخواد در مسیر حق بره، ای تو دست اندازها میفته. اگر اون کسی که واقعا هدایت رو بخواد، به هر حال فرا میگیره. ازا علی علیه السلام اینگونه میفرماید: حتی اکلم کلن منکم به کلامه و نادن ناس، صدا زد مردم رو که انه با هم دیگه پچپچ میکردن و میخواستن حالا بعضیشون قضیه رو، اون سردمداران که نرن سراغ شنیدن سخنان نجات بخش امیر المؤمنین علی علیه السلام، چرا سراغ حکمیت، سراغ ابن عباس نرفتن؟ چون میدونستن به هر حال این واقعیاتی رو میدونه، میخواد حق رو بیان بکنه، رضا گفتن این که طرفدار خودته. فقال امسکو عن الکلام، اینجا معلوم میشه خیلی اوزار میخواستن به هم بریزن، یه مقداری ساکت بشید و انصتوا لقولی، گوش بدید به سخنان من و اقبلوا بافئدتکم الیه، دلتون رو به من بدید، یعنی واقعا بخواید حق رو بفهمید. نه اینکه گوش اینجا باشه دل جای دیگه باشه. حب سامری این نمیذاره طرف حقیقت رو درک بکنه، حب فرعونیت این نمیذاره بعد از اون فرعونیت طرف بیاد پایین تا به هر حال پذیرا بشه. و اقبلوا به افعدتکم الی فمن نشدناه شهادتن، اون کسانیه که ما ازش شهادتی گرفتیم، فلیقل به علمه فیها، با علمش سخن بگه، یعنی واقعیات رو و
وقتی که ما براشون روشن کردیم دیگه اونجا مخلوطش نکنن دیگه. ثم کلمهم علیه السلام به کلام طویل، حضرت سخنان طولانی رو فرمودن، من جملتهی انقال علیه السلام، از اول شروع کرد. یکی یکی بیایم جلو که من حق رو نگفتم. الم تقولوا عند رفعهم المصاحف حیلتن و غیلتن و مکرن و خدیعتن اخواننا و اهل دعوتنا. شما وقتی که قرآن ها رو به سر زدند، این سر زدن قرآن ها حیله بود، فریب بود، مکر بود، خدعه بود. شما چی گفتی؟ اینا برادران ما هستن، هم کیش ما هستن. استقالوا و استراحوا الى کتاب الله سبحانه. اینا آمدن دنبال خلاصه کتاب خدا، میخوان با کتاب خدا آرامش پیدا بکنند. خب اینا شما گفتید. فالرأی القبول منهم و تنفیس عنهم. آیا رأی این بود که بپذیریم این حرفو، بررسی نکنی، به همین ظاهر بسنده بکنی، تدبر نکنی، تعقل نکنی در این کار؟ فالرأی القبول منهم و تنفیس عنهم. آیا این راهش بود که شما شانتاج بکنید و داد بزنید لا حکم الا لله، همین ظاهر رو نخواهید تدبر بکنید؟ خب قرآن کریم میفهمند که در من تدبر بکنید. اگر در من تدبر کنید به معجزه قرآن میرسید. اگر تدبر نکنید در بر دلتون قفله. خب در این وقایع تدبر لازمه. فقلت لکم هذا امر ظاهر و ایمان. من اینطوری گفتم، این امریست که ظاهرش ایمانه و باطنه عدوان، باطنش دشمنیه، کفره. و اول او رحمه، اولش رحمته. بله داره به حال شما میخواید بگید به امنیت میرسید، اما باطنش آخرش هم ندامته. حالا شما به ندامت رسیدید، شما به حال میخواستید که زیر بار ظلم نرید، فهمیدید که دیگه معاویه چه جرسومه به حال کفریست. و آخره ندامه فاقیمو علی شأنکم. شما بر همون شأنتون بایستید. و الزمو طریقتکم. من اینطوری گفتم، فاقیمو، این ادامه سخنانش، شما برید دارید دیگه جرثومه فساد رو از بین میبرید. یه مقداری تحمل بکنید به نتیجه میرسید. و الزمو طریقتکم، اون راهی که تبعیت از امام حق است دنبال بکنید. شما شک کردید. اولین مرحله سقوط انسان از مسیر حق شک کردن در حقه، و در شک هم موندنه. اینا خیلی مهمه که نخواد شخص از این شک خارج بشه. یه وقت هست که تنبه به انسان میدن، میره سراغ بیرون اومدن، میخواد خارج بشه. این خوبه. در روایت از این رو عرض کردیم، در بنی اسرائیل یک خانواده بودن اهل تعبد، اونجا یکی از اینها یه مقداری مشکل داشت، هی عبادت و اینها میکرد اما گیر کرده بود، مسائل بهش حل نشده بود، خودش هم مشکل داشت با خودش. خب زمینه ای داشت، وحی شد به حضرت عیسی علیه السلام
به این بابا بگو که اونقدر عبادت بکنی که به نوعی گردنت خوش بشه پذیرفته نمیشه، تا تو در ولی حق شک داری، در این نبی الهی شک داری. خب حضرت بیان رو فرمودند، به نوعی این فهمید که این به هر حال از باطنش داره خبر میده، کسی خبر دار نیست، نمیتونست این حالش هم بگه. گفت آره همینطوره، حالا چه کنم؟ تو دعا کن که این شک من از بین بره. از دعا کرد و شکش از بین رفت. خب این زمینه برای هدایت رو داشت، این ظاهرم بود، اما خود شیطان نه. ظاهر فریبنده، بر همون ظاهر فریبندش هم تا آخر استقامت کرد. این رو هم میخواد حتی امکان در بین مؤمنین ایجاد بکنه که حرکتشون حرکت واقعی نباشه. لذا آخرین تیر رس شیطان، تیر شیطان نفاقه. لذا نفاق بدترین تیر شیطانه که میخواد شخص در نفاقش بمونه. قرآن کریم میخواد ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، ظاهر رو میخواد خوب بیاراید، از آرایش ظاهری خوب استفاده بکنه، اما باطن نه، اصلا طرف دنبال سعادت واقعیش نیست، دنبال دنیا و شون دنیا هست. حقیقت نفاق اینه دیگه. تا ببینیم این پیچیدگی بعد از نبی اکرم صلوات الله علیه و آله ظهور پیدا کرد به گونه ای که تا حالا هم هست. ائمه علیهم السلام خلاصه گرفتار این پیچیدگی بودن، تا اینکه خود نبی اکرم صلوات الله علیه و آله هم در بیاناتش به این در حال رأس فتنه شجره ملعونه نمیتوانست دست بذاره. شجره ملعونه رو فقط میگفت که بنی امیه هستن. اون بنی امیه رو چه کسانی آوردن سر کار؟ بنی تمیم و بنی عدی که جای پای معاویه رو و ابو سفیان رو دیگه محکم کرد. و عزو علی الجهاد به نواجزکم، من گفتم دندون روی دندون بگذاری، محکم بایستی در برابر این توطئه برای شوم امر آس، که همونطور که عرض کردم این نکته به ذهنم این جلسه رسید که این سرچشمه از اون حسبنا کتاب الله میگیره. لذا رسول خدا صلوات الله علیه و آله همه اینها رو پیش بینی میکرد که یا علی بر حال تو بر تنزیل بر تأویل میجنگی، من بر تنزیل میجنگم. منی که بر تنزیل می جنگم، بر ظاهر می جنگم، مبتلای به صلح حدیبیه می شدم. که در صلح حدیبیه ناچار نام رسول الله را حذف می کنیم برای اون مساله مهمتر که به هر حال زمینه فتح مکه پیش آمد، که باز مسئله ظاهر بود، اما تو هم مبتلا میشی به چنین برحال صلحی که با معاویه لعنت الله علیه در حکمیت که نام امیر المؤمنینی
خلاصه به دست شخصیت بی شخصیت خبیث این بله. در حکمیت ابو موسی اشعری که ضربه ای که این خبیث ملعون زد همون ضربه برهان منافقین بود که من برای ایجاد صلح علی را از امارت خلع کردم، غافل از اینکه اون شیطان بزرگ اونجا خوابیده، من این انگشتر را عنوان خلافت معاویه وقت اینا حالا فهمیدن چه کلاهی بر سرشون رفته، لذا نقشه های بعد رو کشیدن، نقشه از بین بردن. وقتی در برابر برهان و نور شخص حرکت نکنه، در مسیران حرکت نکنه، کار به اینجا میرسه که این نور رو از سر راه برداره. لذا به اینجا قضیه کشیده شد و همین مسئله تا امام حسن علیه السلام هم ادامه پیدا کرد. به امام حسن علیه السلام هم فرمود مسئله صلح، منتها وقتی این صلح کارساز نمیشه اونجا دیگه خون باید کارساز بشه. شجره طیبه دین را تحکیم بکنه. امیرالمؤمنین علیه السلام با شهادتش چه کسانی بیدار شدن، منتها باز هنوز اون شجره ملعونه سر کاره. این باید به نوعی به قضیه عاشورا و عاشورا هم به قضیه اسارت ختم بشه. قضیه اسارت یک واقعه بسیار عظمایی است. هر کدامش یک نقشی رو در تثبیت ولایت اهل بیت علیهم السلام ایفا میکنند و دشمنی این دشمنان به نهایت میرسه نسبت به اهل بیت. البته این باطن قضیه است، این باطن به ظاهر هم کشیده میشه. ماه سفر است، ماه حلول مشکلات مصائب با رحلت جانگداز نبی اکرم صلوات الله علیه و آله و شهادت سبط اکبرش، شهادت بزعه اون حضرت امام رضا علیه السلام در این ماه و اسارت دردناک اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام، این عزیزان رو بیاورند به شهر شام شوم، محل حکومت طاغوتی معاویه، لعنت الله علی یزید شادمانی میکنه، دستور داده شهر رو آذین بندی کنه. مدتی این عزیزان را پشت دروازه ساعات امام زجر علیه السلام می فرماید ما رو مانند از ایران روم همه ما رو به یک
گریزمان بزدم. شامیان خنده به زخم جگر ما نزنی. هلله می کردن، پایکوبی می کردن، ساز با ناله ی زرگه زهرا نزنی. سر مردان خدا را به سر نیزه زدی. مرد باشید دگر سنگ به زنان نزنی. به زنان بر سر بازار اگر سنگ زدید، دختران را به کنار سر بابا نزنید. به این مقدار هم اکتفا نکردن اون نان جیبه ها. بر سر عزیزان رسول خدا آتش ریختن. امام سجاد علیه السلام در والا زنجیر بود، این آتش رو نتوانست از سر مبارکش برداره. سهل ساعدی از محبین نبوده، آمد یک مرتبه شگفت انگیز میشه. امام سجاد علیه السلام رو در این حالت میبینه. آقا کمکی میخواید؟ فرمود آیا پولی دارید، مالی داری؟ آقا برای چی؟ فرمود به این نیزه دار آمده. یه مدتی نیزه را، این سرها را از این کجابه کنار بزنند، این چشمان نامهربان کمتر به عزیزان. آل الله بیابده حسین جان. با همه زخمی هایی که در این مسیر مشاهده کردند، از امام سجاد علیه السلام سوال شد کجا بیشتر بر شما سنگ گذشت؟ زبان فرموده باشد از شام. از شام، از شام. الا لعنت الله على القوم الظالمين. همین آیه رو امام حسین علیه السلام در دشت طلا نزد یزید ملعون خون و سیعلم الذین ظلموا. ایام انقلب ینقلبوا. شقاوتش بیشتر شد و چوب خیزران بیشتر بدن نبودن دان عزیز زهراز. الهی به فاطمت و عبیه و بله و امه ها و بریه ها و سر المستودعی فیها و به زینب الکبرا سلام الله علیها. فاجبنا یا الله، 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 یا الله.
یا رحمان و یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دینك اکفنا یا قاضی على جاد و یا کافی المهمات انک على کل شیء قدیر اللهم اجل لوليك الفرج والعافية والناس اجعل الله من خلص انصاره وعوانه وأشيائه والذابين عنه والمستشهدين بين يديه الفائزين بلقائه فرج به همومنا واكشف به كروبنا وأصلح به كل فاسد من أمورنا واكف به مهماتنا واشف به مرضنا ومرضانا غير به سوء حالنا وحسن حالك اجعل به عواقب امورنا خيرا وهب لنا عرفته ورحمته ودعاه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك وانصر به الاسلام والمسلمين واخذل به الكفار والمنافقين شتت به شملهم وفرق به جمعهم وقلب به تدابيرهم وخذهم به اخذ عزيز مقتدر انصر به جيوش المسلمين وعساكر الموحدين وحماة الدين سيما قائدنا الخامنئي وسجب به دعواتنا وسجب دعواتي في حقنا واغفر بالمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك غافر الخطيئات والسيئات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.